I'm now at Kabul, the capital city of Afghanistan. What behind me are two China-aided buildings in Kabul University. The teaching building accommodates an academic lecture hall and numbers of classrooms, and the auditorium, with a capacity of more than 1,000 people at one time, is the largest hall in Kabul University. این تعمیر میتونیم که بگوییم در سطح تحصیلات افغانستان، در سطح تعمیرهایی که در پوهنتون‌های دولتی افغانستان هست شاید نمونه باشن. این مقامات موجود در نیوزد کابل پوهنتون لپاره شاید هیواد به سطح یو بی‌مثال تعلیمی و شخصا خود ما خود امیر رقم ساختمان کاتزیا دیگه جای ما در پروژه دیگر کار نکردیم دیگه. اولین دفعه است که از یک کار میکنم و اینم یک قسم ساختمان میبینیم و دیگه جای نرفتیم دیگه. از همکاری و از چیزی از بسیار زیاد تشکر که آمدن اینجا برای ما این تو ساختمان و قدر بار هزینه ساختمان ساخت